برای برخورداری از سلامت روان باید 4 فاکتور را درست در زندگی خود ما هم بفهمیم و هم مراعات کنیم. اول، خود را بشناسیم. آیا تا به حال فکر کرده اید که شما کی هستید؟ چه عادتهایی دارید؟ کدام وضعیت باعث خوشحالی شما و کدام وضعیت باعث ناراحتی شما می شود؟ چرا از بعضی خوردنی ها خیلی لذت می برید و بعضی خوردنی های دیگر را دوست ندارید؟ چه کار با ارزشی می توانید برای خود، خانواده و دیگران انجام بدهید؟ دوم، خود را بپذیریم. بدون شک انسان دارای نقاط ضعف و نقاط قوت می باشد. همانطور که شما با نقاط قوت خودتان خیلی خوشحال می شوید و آن را در زندگی خودتان می پذیرید، به همان شکل نقاط ضعف خود را نیز بپذیرید و تلاش بکنید تا نقاط ضعف خود را به نقاط قوت مبدل سازید. سوم، بر طبیعت خود باشید و به کار دیگران مداخله نکنید. اکثر افراد هستند که به کار دیگران مداخله می کنند، به زندگی شخصی دیگران مداخله می کنند، با وجودی که از آنها خواسته نشده است تا به کار آنها مداخله کنند یا نظری بدهند. همین امر باعث میشه که زندگی طرف مقابل از هم بپاشه. پس تلاش کنید که به زندگی دیگران مداخله نکنید و بر اهداف و زندگی و ارزش‌های خودتان پابند بمانید. چهارم، خودمحور و خودمعیار نباشیم. افرادی هستند که تمام رویدادها، اتفاقها و پدیده‌ها را از روی عینک خودشان می‌بینند، به مانند اینکه ضربینی بر چشمایشان گذاشتند و فقط خودشان معیار تمام حقایق هستند. آنها نظر دیگران را قبول ندارند و تنها معیار خودشان هستند. همین خودمحوری باعث میشه که اتفاقات زندگی را آنچنان که دوست دارند ببینند، نه آنچه که واقعا وجود دارد. پس تلاش بکنید که اتفاقات زندگی را از نگاه خود، دیگران و با مطالعه و جستجو و پژوهش‌ها مشاهده بکنید تا به حقایق دست پیدا بکنید.